تیتر اول امشب: دعوای دولت و مجلس بر سر مصوبه توقف اجرای پروتکل الحاقی. آیا ترور فخریزاده معادلات هسته‌ای ایران را تغییر می‌دهد؟ کابینه بایدن چه شکلی خواهد بود و به دنبال چه تغییراتی در سیاست‌های اقتصادی و مهاجرتی است؟ ترامپ در این چند هفته باقی مانده چه خواهد کرد؟ و قدرت بلا منازع دلار زیر ذره‌بین. چطور پول ملی آمریکا تبدیل به مهمترین ارز جهان شد؟ به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. مجلس شورای اسلامی امروز طرحی رو تصویب کرده که به توقف اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی و همینطور نقض برجام منجر میشه. این طرح با اکثریت مطلق آرا تصویب شد و نمایندگان شعارهای علیه اسرائیل سر دادند. مجلس این پیغام رو داد به دشمنان ایران اسلامی که بازی یک طرفه پایان پیدا کرده. سخنگوی دولت ایران علی ربیعی اما گفته که دولت با مصوبه مجلس درباره لغو پروتکل الحاقی مخالفه. در طول نیم ساعت آینده با تیمی از کارشناسان و خبرنگاران این موضوع و البته خبرهای دیگر رو بررسی می‌کنیم، اما قبل از اینکه با مهمانان برنامه حرف بزنیم خیلی خلاصه و مفید ببینیم که این پروتکل الحاقی اصلاً چه هست. پروتکل الحاقی مقرراتی که بر اساس پیمان منع گسترش جنگ افزارهای هسته‌ای که به NPT معروفه شکل گرفته و آژانس بین‌المللی انرژی اتمی سازمان ملل اجرای اون رو برش نظارت میکنه. ایران گفته که از مهر 1382 به طور داوطلبانه و بدون تصویب در مجلس مفاد این پروتکل الحاقی رو اجرا میکنه. بر اساس این پروتکل ایران باید اطلاعات کاملی درباره مکان و شیوه چرخه سوخت هسته‌ای از جمله راکتورها و سانتریفیوژها بده، ذخایر غنی سازی شده رو اعلام بکنه و همینطور مخازنش رو به طور مرتب اطلاع بده و همینطور کلیه اطلاعات فنی مربوط به فعالیت‌های هسته‌ای. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم حق داره هم دوربین و تجهیزات نظارت زنده و آنلاین در این مراکز نصب بکنه و هم بازرسی سرزده و بدون اطلاع قبلی از این مراکز و هر جایی که مرتبط با برنامه هسته‌ای ایران باشه انجام بده. در سایر موارد آژانس میتونه از ایران بخواد که امکان دسترسی بازرسان رو به اونجا فراهم کنه. موضوع رو از جنبه‌های مختلف بررسی می‌کنیم و 3 مهمان داریم. از جنبه سیاسی رضا تقی‌زاده تحلیلگر سیاسی، از نظر حقوقی و جزئیات پروتکل الحاقی مهران براتی کارشناس روابط بین‌المللی و از نظر امنیتی فرزین ندیمی تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. سلام به همه شما آقایون. با آقای رضا تقی‌زاده شروع می‌کنم. از جنبه سیاسی می‌خوام اینو بررسی بکنم. آیا این دعوای مجلس و دولت به نظر شما یک دعوای واقعی است یا در واقع یک جنگ زرگری؟ میتونه آمیزه ای از هر دو باشه. اون چیزی که امروز کلیاتش در مجلس اسلامی تصویب شد پیشنهادی بود که چند هفته قبل مطرح شده بود و قصد طرح این پیشنهاد که با یک فوریت در کمیسیون امنیت ملی مجلس اسلامی تصویب شد گذاشتن چوب لای چرخ دولت بود، البته برای زمانی که عمر دولت کنونی در کاخ سفید پایان پیدا کرده و دولت ایران این فرضیه رو برای خودش مطرح کرده که میتونه با دولت بعدی آمریکا برای لغو تحریم ها به توافقی برسه و چون اصولگرایان مجلس را در اختیار دارن و نیت اینو دارن که دولت بعدی جمهوری اسلامی رو هم تشکیل بدن، طرحی رو فراهم کردن که شل بود، زماندار بود، شکل بلوف جدی نداشت، ولی به هر حال نیتش گذاشتن چوب لای چرخ دولت بود. ولی اونچه که امروز در مجلس تصویب شد و خمیرمایه همون طرح یک فوریتی است، جدیت بیشتری رو داره و به اصطلاح به نوعی بانتی یا محل شرط بندی رو بالا میبره. این با وجود تعهداتی که درش پیش بینی شده اگر تحقق پیدا بکنه، اگر عملی بشه، با این وجود که در گذشته تمام اونچه که در طرح مصوب امروز قبلا مورد تمرین قرار گرفته بود، از اجرا نکردن پروتکل الحاقی تا تولید اورانیوم با غلظت 20%، ولی فضای امروز فضای متفاوتیه. این میتونه هم دولت و هم حکومت رو، مجموعه حکومت رو با مخاطرات جدی روبرو بکنه. در حقیقت یک بلوف سیاسی است که تبدیل به یک خطر بالقوه به نظر من برای مجموعه حاکمیت شده.
آقای براتی، میخوام اینو از شما بپرسم که الان چند روزی هستش که بحث این پروتکل الحاقی مطرحه، اما به هر حال ایران واقعا پروتکل الحاقی رو در مجلس تصویب نکرده. شرایط عضویت ایران در این پروتکل الحاقی الان چطوریه؟ دولت ایران داوطلبانه قبول کرده که طبق شرایط پروتکل الحاقی داوطلبانه عمل کنه. قاعدتا هم میتونه چون داوطلبانه است عمل نکنه، اما این مصوبه هیچ نوع عواقبی نداره چون قبلا اصلا تصویب نشده بود که حالا خلافش باشه. اون چی که واقعیت داره نتیجه این مصوبه هست و اون این است که کشورهای اروپایی الان در موقع بازگشت سر میز مذاکره میتونن به کلی از برجام بیرون بیان، چون یکی از شرایط اصلی این توافقنامه پیوستن جمهوری اسلامی داوطلبانه یا غیر داوطلبانه به پروتکل الحاقی بود. اثر دومش این هست که اگر این عمل بشه به این مسئله و دولت هم واقعا عمل کنه، پروتکل الحاقی رو انجام نده، هر سرمایه گذاری که بخواد به ایران بره، در ایران سرمایه گذاری کنه، روابط تجاری پیدا بکنه، به نوعی دخالتی در اقتصاد ایران پیدا بکنه، باید از اینجا حرکت کنه که جمهوری اسلامی داره پنهانی کارهایی انجام میده که نتیجه این کارها در نهایت این خواهد بود که حالا اسرائیل، آمریکا و یه دولت دیگری از طریق یه حمله نظامی یا حمله به مراکز اتمی و غیره یک شرایط جنگی، غیر جنگی، شبه جنگی به وجود بیاد. خب هیچ سرمایه‌داری، سرمایه‌گذاری، هیچ اقتصاددانی در این شرایط عمل نمی‌کنه. بنابراین مجلس اصلا نفهمیده که چه کار داره میکنه، چه ضرری به دولت و موجودیت خودش میزنه. این یک عکس‌العمل احمقانه است به ترورهای فخریزاده و بیش از اون نیست. عواقب حقوقی برای دولت نداره. دولت میتونه انجام نده، این مصوبه مجلس رو ندیده بگیره. آقای ندیمی، از شما میخوام اینو بپرسم که علیرغم خروج ایالات متحده آمریکا از توافق هسته ایران موسوم به برجام، به هر حال لنگان این توافق تا اینجای کار دوام پیدا کرده. چند هفته‌ای به دولت فعلی آمریکا باقی نمونده. الان این مصوبه‌ای که مجلس تصویب کرده اگر اجرایی بشه، اگر از این اجرای داوطلبانه پروتکل الحاقی خارج بشن، چقدر این احتمال وجود داره که دست کم به توانایی ساخت بمب هسته ایران نزدیک بشه؟ الان برآورد میشه که با حدود 2.5 تنی که ایران اورانیوم غنی شده با غلظت پایین داره، میتونه در صورتی که این غلظت رو ادامه بده به حد بالا بتونه 2 تا بمب اتمی درست بکنه و در نتیجه این باعث نگرانی کشورهایی هستش که برنامه اتمی ایران زیر نظر دارن. در صورت برداشته شدن پروتکل الحاقی، تمام بازرسی‌های ویژه سازمان انرژی اتمی که بر اساس این پروتکل اجازه داشتن به صورت سرزده، البته با اطلاع قبلی ولی با سرعت خیلی زیاد از ساعات مختلف اعلام شده و اعلام نشده انجام بگیره، برداشته میشه و این بازرسا دیگه نمیتونن از مراکزی که احتمال داده میشه ایران در اونجا فعالیت‌های نظامی اتمی انجام میده بازرسی داشته باشن و همینطور اطلاعاتی که از ایران درخواست میکنن ایران میتونه خیلی راحت بهشون این اطلاعات رو نده. هرچند که همین الان هم ایران اطلاعاتی که در مورد برنامه‌های مشکوک که خودش به آژانس میده خیلی ناقص است. فرزین ندیمی، مهران براتی و رضا تقی‌زاده، ممنونم از سررسی شما آقایون. جو بایدن و معاونش کامیلا هریس در حال معرفی اعضای کابینه‌شون هستند. بیاین یه نگاهی بندازیم به کسانی که تا حالا معرفی و نامزد شدن تا بعداً مجلس سنای آمریکا صلاحیت اونها رو تایید کنه. بایدن برای وزارت خارجه آنتونی بلینکن رو معرفی کرده که بین 2015 تا 2017 میلادی معاون وزارت خارجه آمریکا بود. یعنی 2 سال آخر دولت اوباما و قبل از اونم معاون مشاور امنیت ملی آمریکا در سالهای 2013 تا 2015 میلادی بود. بلینکن که یک متخصص کارکشته سیاست خارجی که از اصلی‌ترین چهره‌های وزارت خارجه آمریکا در جریان برجام هم بوده. مهمترین نفر بعدی که در کابینه بایدن هست این خانمه، یعنی جنت یلن، استاد بازنشسته اقتصاد دانشگاه برکلی که از سال 97 به عنوان مشاور اقتصادی رئیس جمهوری دموکرات وقت یعنی بیل کلینتون با دولت‌های دموکرات کار کرده و در دولت اوباما هم در سال 2014 میلادی اولین زنی بود که به سمت مهم رئیس بانک مرکزی آمریکا منصوب شد. در مقایسه با وزیر خزانه‌داری فعلی آمریکا، یلن تجربه اجرایی و آکادمیک پررنگتری داره. اما اون چیزی که برای دولت ایران اهمیت داره اینه که وزیر خزانه‌داریه که خیلی از تحریم‌های اقتصادی رو اعلام و ابلاغ میکنه. وزیر امنیت داخلی که جو بایدن معرفی کرده قبلا
معاون وزیر امنیت داخلی در دوره دوم دولت اوباما بوده. آلخاندرو مایورکاس حقوقدان. بیل کلینتون رئیس جمهوری دموکرات وقت در سال 98 اون رو به عنوان دادستان فدرال آمریکا در ناحیه مرکزی کالیفرنیا منصوب میکنه که توی 39 سالگی جوانترین دادستان فدرال آمریکا میشه. آوریل هینز هم به عنوان مدیر اطلاعات ملی انتخاب شده. خانم هینز 2 سال آخر دولت اوباما معاون مشاور امنیت ملی بوده و قبل از اون هم معاون CIA بود و زندگی پرماجرایی داشته، از تحصیل در رشته فیزیک و حقوق تا خلبانی و مکانیکی و علاقه‌مندی به ادبیات. اما برای ما روزنامه‌نگارا یکی از جالب‌ترین انتخاب‌های بایدن معرفی اعضای تیم رسانه‌ای و ارتباطاتشه، یعنی این زنانی که پشت سر من می‌بینید. جن ساکی رو که احتمالاً به یاد دارید قبلا در دولت اوباما سخنگوی وزارت خارجه بود، حالا مدیر رسانه‌های خبری و سخنگوی کاخ سفید شده. آرش آرامش حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. آقای آرامش چطور می‌بینید تا اینجای کار اعضایی رو که گمان میره در کابینه آقای بایدن باشن؟ آیا ادامه دولت اوباما رو داریم می‌بینیم؟ من اولین چیزی که می‌خوام بگم برای بار اولی که در این تاریخ 200 اندی ساله ایالات متحده برای اولین بار وزیر خزانه‌داری یک زنه. و وزیر اول خزانه‌داری اون شخص محبوب شما آقای الکساندر همیلتون. تا حالا همه مرد بودن، ایشون یک زن هست و این خب یک بخش مسئله مهمی است. دومم خب فقط نه رئیس وزیر خزانه‌داری بلکه ایشون رئیس بانک مرکزی. البته خب بانک مرکزی اینجا فعالیتاش فرق میکنه با بانک مرکزی در ایران، ولی یک اقتصاددان بسیار بزرگی است. کابینه آقای بایدن رو از طرفی میشه ادامه سیاست‌های دموکراتیک حساب کرد، ولی از اون طرف هم یک سری اختلافات و یک سری وجوهات به قول نقاط اختلاف دیگری هم داره. بیشتر شدن تعداد زنان، بیشتر شدن تعداد افراد رنگین پوست، اقلیت‌ها، حالا اقلیت‌ها میتونه اقلیت‌ها از زنان باشد یا میتونه رنگین پوستان باشد یا اقلیت‌های مذهبی، ولی مثلا می‌بینیم در تیم‌های مختلف این مطرح کردن و آوردن افرادی کارآمد و با سابقه و با اون رزومه‌ای که باید داشته باشن و از اون طرف همین تیم رو بردارن رنگین بکنن، همه همگون نباشن. هم از لحاظ سنی می‌بینیم گهگاهی مقدار این سن پایین‌تر، جوانان بیشتر در این تیم آمیخته شدن، هرچند که خود آقای بایدن مسن‌ترین رئیس جمهوری خواهد بود در ایالات متحده که سوگند رو یاد خواهد کرد 20 ژانویه، اما تیم اون تیم آنچنان مسنی نیستن. و از اون طرف مثلا برای کاندیداهای وزارت دفاع که ممکنه که 3 نفر انتخاب بکنه، یکی خانم فلورنی، این خانم هست، یکی دیگه ارتش بود لوید آستن سیاه‌پوست هست، یکی دیگه هم عرض کنم جی جانسون وزیر سابق امنیت داخلی، ایشون هم سیاه‌پوست هست. یعنی یک سری افراد میاره که نه تنها از لحاظ کارآمد، از لحاظ مدارک و اعتبار و مدارج و غیره و ذالک از همه رأس و روس سر و به قول معروف بالا هستن، بلکه یک نمادی هم هست از جامعه ایالات متحده، جامعه‌ای که همش مرد سفید پوست به قول معروف مسیحی تبشیری نیست. و این یک نکته بسیار مثبتی است و دلگرمی بود به خیلی از اون کسانی که در ائتلاف آقای بایدن از تیم ایشون حمایت کردن، زنان، رنگین پوستان، اقلیت‌ها یا دیگرباشان جنسی، اقلیت‌های مذهبی و افراد مختلف. ولی از اون طرف برگردیم به سمت آقای بلینکن که شما صحبتش فرمودید. به نظر من تونی بلینکن هرچند که ما بیشتر اون رو از 2 سال آخر آقای اوباما میشناسیم، ولی سالهای سال ایشون دستاندرکاران سیاست خارجی دموکراتیک بوده در کابینه‌های مختلف، در وزارت مختلف. و یه شخص دیگه هم که خیلی شاید در موردش مطرح نشه مشاور امنیت ملی است، جیک سالیوان. ایشون کسی عملاً مشاور امنیت ملی وزیر خارجه داخل کاخ سفید است، جوان 44 ساله است، اولین کسی هستش که البته اولین موقع یک شان مکورمک اگه اشتباه نکنم زمان آقای کندی یک همچین نقش رو بازی می‌کرد، اما جوان هستن اینها و دیدشون فرق میکنه. وزیر سفیر ایالات متحده به ارزم بزرگ شما سازمان ملل هم همینطور. در تیم جدیدی است، ولی الان یک شخصی که من خیلی حساسم بحث از هنوز اتارنی جنرال، یعنی دادستان کل کشور رو هنوز ما نمیدونیم کی است و منم خیلی بی‌تابانه منتظرم ببینم که چه کسی دادستان کل کشور وزیر دادگستری. ولی 3 نفر پیشینی که گفتید در دستگاه سیاست خارجه آمریکا کسانی هستن که تهران به شدت به اونها چشم خواهد دوخت. ممنونم از شما آرش آرامش اینجا در استودیو با ما. دولت ترامپ در حال تهیه دستورالعمل‌هایی که مقررات مربوط به مهاجرت و کارت سبز، صدور ویزا و همینطور اعطای تابعیت رو سخت‌تر کنه. این میتونه آخرین تلاش‌های این دولت در زمینه سیاست‌های مهاجرتی سختگیرانش باشه، سیاست‌هایی که با ساختن دیوار در مرز با مکزیک و همینطور ممنوعیت صدور روادید برای کشورهایی با اکثریت عموماً مسلمان
شروع شد. نیوشا سارمی خبرنگار ما از واشنگتن دی سی با ماست. نیوشا، چه میدونیم در مورد فعالیت‌های دولت ترامپ در این 6 هفته باقی مانده پیش از پایان دولت فعلی و تاثیرش بر سیاست مهاجرتی؟ فرداد، به نظر میاد دونالد ترامپ همون جوری داره به پایان میرسونه دولتش رو که آغاز کرد با فشار و سختگیری بر مهاجران و سختگیرانه تر کردن شرایط مهاجرت. مسئله‌ای که این روزها در دیوان عالی آمریکا بررسی میشه، طرحی که دونالد ترامپ داده بود که سرشماری نشن افرادی که مهاجرت به تعبیر او غیرقانونی کردن و مهاجرت بدون مدرک، مهاجر بدون مدرک در آمریکا به شمار میان. تأثیری که میتونه داشته باشه اینه که ایالت‌هایی که مهاجران بدون مدرک بیشتری دارن، کرسی‌های کمتری رو در کنگره بگیرن، در نتیجه منابع کمتری دسترسی داشته باشن و منابع متمرکز بشه روی ایالت‌های عمدتاً سفیدپوست و در نتیجه اغلب جمهوری‌خواه. دادگاه عالی گفته که این رو در آخر سال مطرح می‌کنیم. جو بایدن نتیجهش رو مطرح می‌کنیم. جو بایدن بیانیه داده این رو یک قانون و یک رویه دیگر ستیزانه دونسته و گفته که دیوان عالی نباید اون رو تایید بکنه. کاری که جو بایدن گفته انجام میده اینه که در 100 روز اول سیاست‌های مهاجرتی دونالد ترامپ رو تغییر خواهد داد، اما ناظران میگن کار ساده‌ای نخواهد بود، آن هم در میانه یک همه‌گیری که دولت درگیری‌های زیادی خواهد داشت. حالا بخواد وارد بحث‌های حقوقی مهاجرتی هم بشه برای او دشوار خواهد بود. یکی از چیزهایی که جو بایدن گفته لغو خواهد کرد در روز اول منع مهاجرتیه که مربوط به ایرانی‌ها هم میشه به صورت عمده که دونالد ترامپ اون رو در دوران ریاست جمهوریش قانونی کرد. نیوشا سارمی در واشنگتن، ممنونم از تو. خبری فوری داریم. در خبری که کمی پیشتر منتشر شد، پلیس آلمان اعلام کرده که در برخورد خودرویی با آبران پیاده در شهر تیر در غرب آلمان 2 نفر کشته و 10 نفر دیگه مجروح شدن. این شهر حدود 100,000 جمعیت داره. پلیس آلمان گفته راننده خودرو بازداشت شده و تحقیقات درباره احتمال تروریستی بودن این حمله ادامه داره. تصاویر زنده رو می‌بینید از تریر در غرب آلمان. الان سال‌هاست که خیلی‌ها از سقوط دلار صحبت می‌کنن. حتی دونالد ترامپ قبل از اینکه رئیس جمهوری آمریکا بشه گفته بود دلار به زودی سقوط می‌کنه. آیا سلطنت دلار آمریکا بر جهان به سر رسیده؟ آیا جهان باید به فکر جایگزین کردن دلار با ارز رایج دیگه‌ای باشه؟ امشب دلار آمریکا رو زیر ذره بین می‌بریم. کار دلار تمومه. این عین گفته میخائیل دگتریاف از اعضای جوان دومای روسیه است. سال 2013 گفته بود که کار دلار تمومه و طرحی به دومای روسیه داد که بر اساس اون داشتن حساب بانکی به دلار و حتی داشتن اسکناس دلار برای همه در روسیه ممنوع بشه. طرحی که البته رأی نیاورد. همون سال میلیاردر معروف کانادایی نت گودمن شبیه همین حرفا رو زده بود و گفته بود دلار داره از تخت سلطنتش به زیر کشیده میشه. و از اون جالبتر تری بورنهایم اقتصاددان دانشگاه هاروارد بود که $1,000,000 از پولای خودش رو از بانک آمریکا خارج کرد و از مردم آمریکا هم خواست پولاشون رو از بانک‌ها در بیارن، چون به نظرش فدرال رزرو یا همون بانک مرکزی آمریکا دیگه قادر نبود ضامن سپرده‌ها و پول‌های مردم باشه و خود دلار هم در آستانه سقوط قرار داشت. In my view, the dollar is about to become dethroned as the world's de facto currency, basically. اما قبل از اینکه ببینیم آیا کار دلار آمریکا تمومه، ببینیم این قدرت بلا منازع دلار از کجا اومده. تابستون سال 1944 میلادی، آخرای جنگ جهانی دوم، 730 نماینده از 44 کشور دنیا توی یک هتل در منطقه برتون وودز در ایالت نیو همشایر آمریکا دور هم جمع شدند تا درباره آینده نظام مالی و پولی دنیا بعد از جنگ جهانی تصمیم گیری کنند. شاید مهمترین نتیجه این گرد همایی 21 روزه تأسیس صندوق بین‌المللی پول و تعیین دلار آمریکا به عنوان مبنای مبادلات ارزی در همه دنیا بود. به زبون ساده در کنفرانس برتون وودز دلار آمریکا تبدیل شد به ارز رایج دنیا. At Bretton Woods, New Hampshire, delegates from 44 allied and associate countries arrived for the opening of the United Nations Monetary and Financial Conference. Invited by President Roosevelt,
to the first major world financial meeting since the London Conference of 1933. اما اینکه دلار آمریکا از اون تاریخ به بعد تونسته زبان رسمی تجارت کالاها و تراکنش‌های مالی در سطح جهانی باقی بمونه، فقط به تصمیمی که در اون جلسه گرفته شد محدود نمیشه. آمریکا از جمله آزادترین کشورهای دنیاست و قانون در این کشور حرف اول رو میزنه که ثمره این حاکمیت قانون ثبات اقتصادی یا دست کم امید به ثبات اقتصادی و شاید به همین دلیله که 90% از مبادلات ارزی در جهان به دلار آمریکا انجام میشه. اگه این نمودار رو نگاه کنیم به نظر میرسه که به خاطر بحران کرونا ارزش دلار تا حدودی کاهش پیدا کرده. اما اگر به همین نمودار در یک بازه زمانی طولانی‌تر نگاه کنیم میبینیم که دلار قدرتمندتر و قدرتمندتر شده. یا اینجا رو ببینید 62% ذخیره ارزی کل دنیا به دلار آمریکاست. می‌بینید که توی این نمودار پول رسمی کشور چین نزدیک 2% ذخیره ارزی دنیاست و یورو که در واقع رتبه دوم رو داره چیزی حدود 20%. و یه نمودار مهم دیگه، این نمودار نشون میده نزدیک به 48% قرض دولتی کشورهای دنیا به دلار آمریکاست. جهان به معامله با دلار عادت کرده، یعنی خیلی راحته که با دلار خرید و فروش کرد. ساختار بانکی ایالات متحده بسیار کارآمده و ترکیب همه اینها باعث شده خرید و فروش با دلار بسیار ارزان‌تر باشه. در واقع دلار مثل متر میمونه، یک معیار جهانیه. همینه که معیار قیمت کالاهای اساسی مثل نفت و گاز و فلزات و گندم و برنج و همینطور معیار وام‌های کلان بانکی هم به دلار آمریکا تعیین میشه. و فراگیری دلار آمریکا البته موجب تاثیرات روانشناختی و تاثیر شبکه‌ای هم شده. یعنی چی؟ یعنی این ثبات یک اثر روانی و البته جهانی تولید و بازتولید کرده که از فروشنده‌های خرده‌پا تا کوچکترین شهرهای جهان تا دلال‌های بازار سیاه این ارز رو میشناسن و قبول دارن. توی همین ایران خودمون تا اوضاع اقتصادی بالا پایین میشه مردم به فلزات با ارزش مثل طلا، ملک و البته دلار رو میارن. در رکود اقتصادی توی ایران یا لبنان دلار بلافاصله کمیاب شد. این یعنی بخشی از ارزش دلار نه مقدار دلار در گردش که تقاضا برای اونه. درسته که دلار بدون پشتوانه قانون آزادی در آمریکا دوام نمی آورد، اما بعضی‌ها اعتقاد دارن فدرال رزرو سیاست‌های پولی رو بر اساس منافع آمریکا تعیین می‌کنه نه منافع جهان. مثلا بین سال‌های 1979 تا 1981 که فدرال رزرو می‌خواست تورم رو توی آمریکا کنترل کنه، 20% نرخ پایه‌ای بهره رو توی آمریکا بالا برد. نتیجه اقتصاد کشورهایی که از آمریکا دلار قرض گرفته بودند سقوط آزاد کرد و این کشورها برای اینکه ورشکسته نشن باز بیشتر دلار قرض گرفتن. این روند قرض دادن و تزریق دلار در مقاطع مختلف هنوز هم ادامه داره و البته نمیشه از قدرت نظامی آمریکا در تثبیت پول رسمیش هم غافل شد. واضحه که امکان ادامه شرایط فعلی نیست. شما گروهی از کشورهای بسیار قدرتمند رو دارید مثل روسیه، چین و اتحادیه اروپا که انگیزه بالایی دارند و حتی گفتن که می‌خواهند دلار رو کنار بگذارند. تلاش‌هایی برای ایجاد یک نظام مالی مستقل از دلار شده، اما این کار میتونه به یک جهان دو قطبی منجر بشه، قدرت‌ها رو روبروی هم قرار بده، منجر به جنگ سرد تازه بشه. شاید تنها راه استقلال از دلار آمریکا ایجاد یک سازمان جدید جهانی زیر نظر سازمان‌های بین‌المللی باشه، کاری که البته آسون به نظر نمیاد. خلاصه انگار صحبت جان کانلی وزیر خزانه‌داری آمریکا درسته که در سال 1971 گفته بود دلار واحد پولی ما ولی مشکل شماست. از فردا قراره که دوره 4 هفته‌ای محدودیت‌ها و تعطیلی‌های سراسری در انگلستان برای مقابله با شیوع کرونا تموم بشه. امروز پارلمان بریتانیا در مورد موضوع قرنطینه و طرح تقسیم بندی کشور به 3 منطقه رأی‌گیری می‌کنه. البته اختلاف زیادی در بین احزاب بریتانیا در مورد این طرح وجود داره. تصاویر زنده داریم از پارلمان بریتانیا در همین لحظه که همین بحث جنجالی در مورد طبقه بندی های مختلف در این کشور در جریان هست. تعدادی از نمایندگان با طرح دولت مخالف هستند. همکارم بهار خدابنده از روبروی پارلمان بریتانیا با ماست. بهار، چه داره میگذره در پارلمان؟ تا اینجا به کجا رسیدن؟
فرداد امشب ساعت که 12 که برسه، یعنی روز بعدی که شروع بشه، قرار هست که این تعطیلات و منع رفت آمد قانونش برداشته بشه. اما اصلا اشتباه نکنیم که این مفهومش این نیست که مردم قرار هست که آزادانه به زندگی عادیشون قبل از این دوره تعطیلی برگردن. مفهومش اینه که به احتمال زیاد این قوانین درجه بندی جای این تعطیلی رو خواهد گرفت که این بر این اساسه که در منطقه‌های مختلف بریتانیا درجات مختلفی از 1 تا 3 وجود داره. 1 درجه که خطر متوسطه و 3 درجه بالای خطر هست و بر اساس اون میزان تعطیلی تعیین میشه و اینکه چه میزانی از رستوران‌ها، بیزینس‌ها باز باشن بر این اساس تعیین میشه که این بحثش در ساختمون پشت من که حالا به خاطر همین قرنطینه و تعطیلات چراغاش خاموشه و فقط یک چراغ از بیرون روشن گذاشتن، توی داخل ساختمون این بحث شدیداً بین نماینده‌ها داره اتفاق میفته و داره پیش میره. خیلی از نماینده‌ها باهاش مخالف بودن، حتی نماینده‌های محافظه‌کار که حزب خود بوریس جانسونه یه تعدادشون مخالف بودن، اما به احتمال خیلی زیاد این طرح رأی خواهد آورد، به این علت که حزب کارگر اعلام کرده که رأی ممتنع خواهد داد و بار دیگه ما داریم می‌بینیم که حزب کارگر با این کار داره به احتمال زیاد طرح و برنامه بوریس جانسون را حفظ می‌کنه. بهار خدابنده از روبروی پارلمان بریتانیا در مرکز لندن، ممنونم از تو. به این ترتیب می‌رسیم به پایان تیتر اول امشب. تا فردا و تیتر اولی دیگر، بدرود.